با دونستن این نکات کیک یزدید پنبه‌ای و گنبدی میشه عین بازاریا. قبل از هر چیزی دکمه سابسکرایب و زنگوله رو بزنید تا بریم سراغ آموزش امروزمون. 2 عدد تخم مرغ، 1 لیوان سرخالی شکر، نصف قاشق چایخوری وانیل. با همزن برقی 5 دقیقه بزنید تا کرم رنگ و کشدار بشه. وسط کار دورگیری کنید تا کیک بوی تخم مرغ نده. سه چهارم لیوان آب، 1/5 لیوان گلاب بریزید و با سرعت کم هم بزنید. نصف لیوان شربت بار بریزید و مخلوط کنید. به 2 لیوان آرد 1 قاشق چایخوری پودر هل، نصف قاشق چایخوری بیکینگ پودر، نصف قاشق چایخوری نمک میوه، نصف قاشق چایخوری جوش شیرین اضافه و مخلوط کنید. با کمک الک در چند مرحله به مواد اضافه و به آرومی یک دست کنید. دوستان عزیزم، ما توی کانالمون کلی آموزش خیلی جالب و کاربردی داریم که نمونه‌ش رو هیچ کجا نمیتونید پیدا کنید. یه سر بزنید تا ببینید که چطور میتونید با مواد ساده و در دسترس کلی غذا و شیرینی‌های جدید و خوشمزه درست کنید. در آخر نصف لیوان روغن مایع بریزید و خیلی کم مخلوط کنید. داخل قالب کپسول بذارید و مواد رو با کمک قیف داخلشون بریزید. روی مواد رو با قاشق چرب یه چاک بدید و کمی کنجد بریزید. اگه میخوای اولین نفری باشی که به محض آپلود آموزش جدید ویدیومون رو ببینی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. 20 دقیقه داخل فر از قبل گرم شده با دمای 180 درجه و حرارت همزمان از بالا و پایین بذارید. اگه فرتون حرارت همزمان بالا و پایین نداره، ابتدا 10 دقیقه حرارت بالا، بعد 15 دقیقه حرارت پایین رو روشن کنید. به همین راحتی آماده شدن. کسی باورش نمیشه که خونگیه. روش گنبدی میشه و ترک میخوره. عطر و طعمش بی‌نظیره. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید.
ممنون از وقتی که گذاشتید و این آموزش رو تماشا کردید و در آخر یادتون باشه که سابسکرایب شما عزیزان باعث میشه تا بتونیم ویدیوهای بهتر و با کیفیت تری تهیه کنیم.